با سلام خدمت شما دوستان عزیز. بنده مهدی صدیقی نسب. توی این آموزش میخوام بگم که پروکسی راهدار چیه و چطوری کار میکنه. قبلا ما اومدم آموزش دادم که این آموزش دادم در مورد این سایت، در مورد این سرویس که دامنهایی مثل این دامنه پروکسی پشتش هست و بتونی خروجی بگیری و ازشون استفاده کنی. و این سایت الان به مشکل خورده. آقا ما میدونیم با یک راهکار دیگه میشه آی پی آر در آورد، ولی بازم کره کثیف، اذیت کننده است، میدونیم. و اینکه اومدم یه دونه سایتی درست کردم، وب اپ، حالا سایت بهش بگیم یا ابزار بگیم. و اینجا شما میتونید دامنه پروکسی بهش بدید این شکلی، یعنی مال شخصی خودتونه یا از جای دیگه آوردید گذاشتید اینجا، فرقی نمیکنه. یا اینکه از لیستی که من خودم گذاشتم داخل این سایت استفاده بکنید، مثلا همین دامنه اولی باشه و اینا که روشن هستند بهتون نشون میده کدوم کشور هستش، نشون بهتون میده و از کدوم ISP هستش هم بهت نشون میده و پینگ ها رو هم بهتون نشون میده اینجا. و اینا چه به دردی میخوره؟ اینا رو کپی میکنید و میایید داخل مثلا پنل BPB اینجا میذارید و برای خودتون آی پی ثابتش میکنید. طبق همین آی پیه که اینجا هستش آی پی ثابت میشه. قبلا آموزش داده بودم آی پی ثابت کردن پیج یا ورکر یا پنل BPB، همه اینا رو آموزش دادم، نیاز نیست حالا اونا رو بگم، فقط خواستم این سرویس رو معرفی کنم بهتون. و میتونید برای خودتون حالا داخل ورکر داخل تنظیماتش بذارید یا روی پیج یا داخل خود پنل ست بکنید. فقط خواستم این راهکار رو بهتون بگم که شما میتونید با این برای خودتون آی پی ثابت بزنید برای پنل های ورکر یا پیج یا حالا BPB دارید یا پنل های دیگه ای که دارید، برای خودتون آی پی ثابت بزنید. و دامنه های زیادی هم داخلش گذاشتیم، میتونید برای خودتون تست کنید ببینید کدومشون کار میکنه و برای خودتون خروجی بگیرید. و اینجا هم دیگه لوکیشن ها رو براتون زده و میتونید طبق لوکیشن انجام بدید. حالا بعضیشون لوکیشن نداره، نگفته مال کدومه. و اینم آخر نکته بهتون بگم که این قسمت هم برای دوستانی که کد نویس هستن و میتونن از بخش API این سرویس خودمون استفاده کنید. دیگه اینجا دیگه درخواست‌ها رو گفتیم چطوریه و به راحتی میتونید استفاده کنید ازش. ممکنه حالا شما شاید یه وقتایی بخواید ببینید IP که دارید مال خودتونه، لوکیشن و مشخصات و چیزاش چیه و بررسی کنید. و میایید اینجا IP رو قرار میدید، چک میکنه براتون، اینجوری براتون IP میزنه، پورتو میزنه و لوکیشن و کدوم ISP و بقیه مشخصاتش اینجا هستش. اینم گفتم بهتون اطلاع بدم که اینم داخل این ابزار هستش، میتونید این کارم انجام بدید باهاش. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودید. لایک، کامنت، ساب فراموش نشه. این آموزش و این سرویس رو هم برای بقیه هم بفرستید که کمکی بشه به حال بقیه.